مهم ملی خود قرار داریم، این هم باشد قبولی سند بسیار مهم و تقدیرساز برای ملت تاجیک، کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان است. کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان یک سند مهم برای هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان به حساب می رود، زیرا پس از قبولی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان برای ملت تاجیک بازم راهی انکشاف، راهی پیشرفت باز گردید و برای گرامی داشت این سند بسیار مهم کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان، پیشوای معظم ملت سال 2024 سال معرفت حقوقی اعلان داشتند. گرامی داشت کنستیتوسیا، دانستن تمام مضمون و ماهیت کنستیتوسیا، رعایت ماده های آن از کل شهروندان جمهوری تاجیکستان پیش از همه معرفت و فرهنگی بلند حقوقی را طلب میکند. تامین ولایت قانون عامل مهمی رشد دولت ها و زندگی آسوده مردمان آن است. محض در کنستیتوسیا از جمله مهمیت قانون ها درج شده است که برای هر یک شهروند و مهمانان و سیاحان خارجی رعایت آن حتمی است. کنستیتوسیا برای دلخواه کشور از جمله برای جمهوری تاجیکستان همچون کشور صاحب استقلال یکی از قانون های اساسی کشور به حساب می رود که فراهم کننده تمام جنبه های حیاتی اقتصادی، اجتماعی، سیاسی شهروندان کشور را به تنظیم دارد. از جمله ماده اولی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان معین میکند که جمهوری تاجیکستان کشور دموکراتی، حقوق بنیاد دنیوی و یگانه است. در این زمینه باب دوی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حقوق آزادی و وظیفه های اساسی انسان و شهروند را معین میکند. قبول و رعایت کنستیتوسیا برای دلخواه مملکت و خاصتاً با رعایت معیارهای عموم بشری بازگوی متمدن بودن دولت است. سرگاه تمام معیارها ماس کنستیتوسیا محسوب مییابد. بودن و رعایت این سند مهم معیار حقوقی از ستونهای اساسی دولتداری محسوب مییابد. دوام چند سال اخیر در شهر دوشنبه برای تعلیم و تربیت نسل نوروز بناهای نوی مؤسسه های تعلیمی ساخته با استفاده داده شده، برای خوانندگان شرایط موثری علم آموزی فراهم گردید. عین زمان در شهر دوشنبه بنیاد 24 مؤسسه تعلیمی ادامه دارد. گزارش در این خصوص. دوام سالهای 2017-2023 در شهر دوشنبه برای 72 هزار خواننده مکتبهای زمانوی ساخته با استفاده داده شده است. تنها آخری ماه آوگوست و اول سپتامبر در شهر دوشنبه 5 بنای خوشطرح و زمانوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی با استفاده داده شد. این نتیجه تدبیرهای عملی نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در دایره اجرای دستور و سپارش های رهبری دولت ارزیابی می شود. همین طریق امروز در پایتخت مملکت نسل نوروز تدریجاً از شرایط نمونوی برای تحصیل بهره ور می شوند. مؤسسه تعلیمی ما یکی از مؤسسه‌هایی که در 5 سال اخیر به استفاده داده شده است. مؤسسه تحصیلاتی ما از دو بنا عبارت بوده، برای 3000 خواننده در دو بس ساخته به استفاده داده شده است که در اینجا در مؤسسه ما 63 صنفخانه وجود دارد که همه شرایط های برای خوانندگان فراهم می باشد. همه‌ساله تعداد خوانندگان افزایش می‌یابد. توسط ساختمان بناهای نوی خوشطرح و زمانوی در برابر فراگیری به تعلیم برای آموزش بهترین امکانیت فراهم آورده می‌شود. اگر در سال 2017 همگی ما 34 هزار خواننده را در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی به تعلیم و تربیت جلب کرده باشیم، این سال شماره عمومی خوانندگان در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی نوای شاهمنصور 58350 نفر را تشکیل میکند. همه این از آن شهادت میدهد که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به واسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم اومالی نسبت مکتب معارف، نسبت مؤسسه تا مکتبی نیز غمخوری زیاد کرده شدند. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه تصمیم گرفته است که در سال 2024 برای زیاد از 12 هزار فرزندان ساکنان پایتخت مؤسسه های مؤثر تعلیمی بنیاد کرده، امکانیت آموزش را در پایتخت به مراتب بهتر گرداند. حالا در شهر دوشنبه ساختمان 24 مؤسسه تعلیمی برای 47 هزار خواننده و 55 مؤسسه تا مکتبی برای 11500 کودک با سرعت جریان دارد.
تدبیراندیش های دائمی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امومعلی اجرای نمونوی برنامه رشد تحصیلات تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 را در پایتخت تامین کرده است که برای تمام شهر و ناحیه های مملکت نمونه عبرت می باشد. امروز به همین واسطه برای به کمال رسانیدن نسل دانشمند و خشتنشناس و متخصصان بلند اختصاص آینده زمینه گذاری کرده می شود. همین البته باعث می گردد که یعنی هم خوانندگان یعنی با یک قوه و نیروی نو یعنی با درس و با خوندن آماده باشند، هم آموزگاران البته از تمام شرایط های امروزه استفاده نمایند و نسل نورس را در روحیه خشتنشناسی تربیه نمایند. این است وظیفه مقدس آموزگار. حالا در شهر دوشنبه بنیادی مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی و تامکتبی در دایره آمادگی با جشن 35 سالگی استقلال دولتی تحکیم بخشیده شده است. هدف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با اجرای سپارش های رهبری دولت و بهره‌ور گرداندن نسل نورس از امکانات زمانوی تعلیم روانه کرده شده است. نوروسیه عزیزلو بهادر قربان، دوشنبه، اخبار. با نظرداشت اهمیت صحای صناعت در پیشرفت اقتصادی ملی، صنعت کنونی با سرعت مملکت هدف چهارم استراتژی اعلان گردید و جهت تطبیق آن چاره‌های ضروری اندیشیده می شوند. در ولایت مختار کوهستانی بدخشان توجه بر رشد صحای صناعت بیشتر گردیده. تنها در ماه اکتبر سال روان 25 کارخانه نوی صنعتی مورد بهره برداری قرار گرفت که در سمت استحصال محصولات عوض کننده واردات زمینه گذاشته در تأمین ساکنان با کاری دائمی شرایط مهیا می‌سازند. گزارش ماهره طاهر. صاحب استقلالی مملکت برای رشد سمت‌های خواجگی مملکت زمینه مساعد فراهم ساخته، در برابر دسترسی به استقلالیت انرژتیکی و برآمدن از بنبست کمونیکاسیونی به رشد صحه صاحبکاری و صنعت امکانیت‌های لازمه مهیا ساخت. در دوره اعلان گردیدن سال‌های 2022-2026 سال‌های رشد صنعت در ولایت مختار کوهستانی بدخشان در مدت 5 سال باید 92 کارخانه‌های صنعتی با جلب 1800 جای‌های نو کاری به فعالیت آغاز نمایند. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان امروز ها 137 کارخانه با فراگیری 1500 کارگر فعالیت نموده، حجم محصولات استحصال نموده آنها زیاده از 191 میلیون سومونی را تشکیل میدهد که نسبت همین دوره سال گذشته 38% زیاد میباشد. در دایره سفر کاری پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌علی رحمان به ولایت مختار کوهستانی بدخشان باز 25 کارخانه های صنعتی با جلب زیاده از 200 نفر کارگر مورد بهره برداری قرار داده شدند. رشد صحه صنعت زیر توجه پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان، شخصا اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان قرار دارد. ما از در این زمینه سالهای 2022-2026 در کشور صاحب استقلال هم سالهای رشد صنعت اعلان گردیدند. در دوره سالهای رشد صنعت در حدود ولایت مختار کوهستان و بدخشان بنیاد ده ها کارخانه و کارگاه های صنعتی به نقشه گرفته شده، در این سم قدم های استوار گذاشته استودند. پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌علی رحمان به شهر ناحیه ولایت مختار کوهستان و بدخشان 25 عدد کارخانه صنعت مورد استفاده قرار داده شده. در حدود ولایت به حالت 1 اکتبر سال 2024 137 عدد کارخانه و کارگاه استحصالی فعالیت نموده استودند. تاسیس کارگاه و کارخانه های نو در حدود ولایت مختار کوهستان و بدخشان به استحصال محصولات واردات عوض کننده نگرانده شده، به تامین بازار استحصالی با محصولات وطنی زمینه واقعی گذاشته استوده است. در دایره تجلیل سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، طبق نقشه حکومت مملکت ساختمان و برقرار سازی کارخانه و کارگاه های صنعتی در نقشه بوده، به تامین اهالی با جای های نو کاری نگرانده شده است. حجم استحصال محصولات صنعتی و خدمات رسانه‌ای در 9 ماه سال 2024 به 191.3 میلیون سومونی تشکیل می دهد. این چنین در پارک تکنولوژی شهر خورق کارخانه کارکرد شیر و استحصالی محصولات شیری، کارکرد گوشت و محصولات گوشتی، کارکرد سنگ، گیاهان شفابخش، میوه سبزیجات، بست و بند میوه خشک، استحصال میبل و خشکشویی را مورد استفاده قرار داده شدند. صحه صنعت در ولایت مختار کوهستان و بدخشان سال تا سال رشد نموده، در حال مسئله مهمترین اجتماعی یعنی افزون نمودن جاهای کاری و به مراتب بلند برداشتن نگهوالی، تامین نمودن بی‌خطری و رقابت پذیر اقتصادیات ملی شرایط مساعد فراهم آورده شده است. کارخانه های استحصالی در نویه درواز، تکامگل، شیمشا، کارخانه های استحصالی شهر خروخ،
جمعیت دارای مسئولیت محدود پویفزول براری یک، جمعیت دارای مسئولیت محدود سومن، جمعیت دارای مسئولیت محدود اوغانسرای، اینچنین کارخانه های تازه افتتاحی، جمعیت دارای مسئولیت محدود پنج، پارک تکنولوژی، کارخانه استحصال روغن و دیگر کارخانه ها از پر اقتدارترین کارخانه ها در ولایت مختار کوهستان بدخشان عنوان کرده می شوند. جمهوری تاجیکستان صنعت کنونی با سرعت را همچون هدف چهارم استراتژی کشور قبول نموده، آن برای تامین نمودن استواری اقتصادیات، تشکیل جای های نوی کاری، بلند برداشتن اقتدار صادراتی مملکت و رقابتناکی آن زمینه عمیق می گذارد. در زمینه اعلان گردیدن سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت در ولایت مختار کوهستان بدخشان به این سمت دقت ضروری روانه گردیده، با دستگیری حکومت مملکت کارخانه های زیاد صنعتی در شهر و نواحی های ولایت تاسیس داده شده، برای تقویت استحصالات زمینه مساعد فراهم گردید. همین است که امروز 137 کارخانه های صنعتی در مقیاس ولایت فعالیت نموده، 25 کارخانه های صنعتی ماه اکتبر سال جاری مورد استفاده قرار داده شده، با کار انداختن زیاده از 30 کارخانه های صنعتی در سال منبعدا به نقشه گرفته شده است. با استفاده دادن کارخانه های صنعتی شرایط زندگی ساکنان بازم بهتر خواهد گشت. ماهره طاهر، مبارک شای رستم، ولایت مختار کوهستان بدخشان، اخبار. با مقصد استفاده ثمرناک زمین های نزدی هولگی، رویانیدن حاصل فراوان و در این زمینه ذخیره نمودن مواد آذوقه برای نکمتر از دو سال، ساکنان ناحیه واسط تدبیرهای سری وقتی اندیشیدند. شرح بیشتر در گزارش انور شاه سید علیزاده. در جماعت های شهرک و دهات نوحیه واسه با مقصد تامین امنیت آذوقه‌واری مملکت، خواجگی‌داران در همه گونه شکل های خواجگی‌داری کارا پرزور نموده جهت رعایت آگروتکنیکی پرورش زراعت ها، جمع‌آوری حاصل محصولات کشاورزی، وسعت دادن کشت تکراری و آمادگی به موسم زمستان، تدبیرهای سری وقتی را روی کار گرفته، امروز با جمع‌آوری زراعت های کشت تکراری مشغول می‌باشند. در حدود جماعت دهات به نام خدای رجب و نوحیه در سمت استفاده ثمرناک زمین های نزدی هولگی و خواجگی های دهقانی و بلندبرد دوشانی حاصلناکی زراعت ها، تجربه اویلای حسنوف ها بلند بوده، آنها با جانبداری از دستور هدایت های نجیبانه رهبریت عالی حکومت جمهوری تاجیکستان، این سال در زمین های نزدی هولگی و خواجگی های دهقانی خود کشت غله، سبزوات، دانگی، پلیزی و غیره را براه مانده، از حاصل جمعواری نموده خود سطح زندگیشان را بلند می بردارند و همچنین از این نمود زراعت ها برای موسم زمستان نمودهای گوناگون مواد آذوقه را در شکل های گوناگون ذخیره نمودند. تاکید های اساس گذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم مای رحمون ما را وادار نمود که هر پارچه زمین را ثمرناک استفاده نموده حاصل های خوب به دست بیاریم. ما در امین خواجگی دهقانی از لحاظ دانگی ها مش، برنج، نسک، نخود ذخیره نموده، باز قسم زیاد ها را در بانک ها برای ذخیره دو ساله ذخیره نموده ایم. حاضر باشد زیاده از 1000 بانکه در اینجا ذخیره کرده استودیم که همه یمی از خوجگی های نزدی هولگی و دیخونی خود می باشند. کنسرو از پمیدار، بودیرینگ، از قلمفور، شوختوت، مربا هستند، از میوگی های گوناگون بانکه کرده استودیم، سوکو هستند. در خوجگی های دیخونی و قیده های نزدی هولگی جماعت های دیوتی نوحیه واسه، مدنیت استفاده برای زمین و برداشتن دو سه حاصل از یک زمین به نظر رسیده، کشاورزان برای با محصولات تر و تازه تامین نمودن بازار استعمالی، خانه گردانیدن طلبات ساکنان و ذخیره مواد غذایی تدبیرهای سری وقتی می اندیشند. استفاده ثمرناک قطعه زمین های نزدی هولگی امکان فراهم آورد که ساکنان ناحیه محصولات نکم از دو سال را ذخیره نمایند. این رمه در حدود جماعت دهاتی به نام عبد عوض ناحیه نیز بیشک خوب مشاهده گردید. سالهای اخیر ساکنان دهاتی مذکور با بنیاد گرمخانه ها و در آن پرورش نوهای گوناگون لیمو را به راه مانده منفعت بیشتر را صاحب میگردند. ساکنان حدود جماعت دهاتی به نام عبد عوض در میدان 420 هکتار زمین نزدی هولگی استفاده میبرند، همه از زمین های نزدی هولگی پرثمر استفاده برده دو سه حاصل به دست میبرند و از محصولاتی به دست آمده قریب 45000 دونه بانک های ذخیره زمستون آماده نمودند که از آن جمله پامیدور، بودرینگ، سیر پیاز و غیره. کوشش میکنند که با حاصل به دست آمده را برای دو سال ذخیره نمایند. با اطلاع ساکنان، با وجود نامساعد بودن باد و هوا، حاصل امسال نسبت به سال گذشته بهتر و خوبتر گردیده است که این البته در نتیجه درست استفاده بردن زمین، رعایت قاعده های آگروتکنیکی آن و تجربه با ساکنان در سمت کشت و پرورش زراعت های کشاورزی میباشد. انور شاه سید علیزاده، سیحامید شریف، ناحیه واسه، اخبار.
مهنت صافدیلانه، استفاده از تجربه پیشرفته و شرایط طبیعی امکان می‌دهد که کشاورزان ناحیه جیهون از یک هکتار گرمخانه‌های لیموپروری حاصل فراوان به دست آورند. معلومات بیشتر در گزارش گلچهره ستار. کشاورزان ناحیه جیهون در برابر استحصال دیگر زراعت در پروریش و استحصال لیمو تجربه بی‌نظیر دارند. سهمداران دهات از قطعه های زمین نزد حولگی خش نیز حاصل فراوان لیمو به دست آورده از همه پیش بازارهای استعمالی را با این میوه سیتروسی تامین می نمایند. برای ساکنان سربلند ناحیه جیهون لیمو پروری انعنه دیرین به حساب می رود. منفیت خوبی این میوه سیتروسی را به نظر گرفته خواجگیداران با تجربه سال از سال مساحتش را وسیع‌تر می‌نمایند. موافق اطلاع به دست آمده تا امروز در این ناحیه اقلیمش گرم میدان گرمخانه‌هایی که به پروریش و استحصال لیمو مشغولند با 300 هکتار و در مجموع استحصالش را می‌توانند به 7000 تن رسانند. مهنتی صافدیلانه تجربه زیاد و شرایط طبیعی امکان می دهد که خواجگیداران به حساب میانه از یک گکتر گرمخانه که در آن لیمو پروریش می نمایند تا 600 سنتنر لیموی خوش‌صفت و به طلبات بازار جوابگوی استحصال نمایند. برای ساکنان ناحیه لیمو پروری شغل دائمی به حساب رفته با مصلحت متخصصان و عالمان ساحه دهقانان چشم کردان کوشش می نمایند که میدان پروری و حجم استحصال این میوه سیتروسی را سال از سال افزونتر نمایند. 140 هکتار در زمین های محلی اهالی نشین نزد اولیگی ها می باشد، 160 هکتار در بخش خواجگی های دهقانی. کشاورزان این سال مقصد دارند که 7000 تن زیاد استحصال لیمو را به دست بیارند. علاقه از جمهوری ازبکستان خریدارا اومدن لیمون رو صادرات کرده استادن. 3000 تن 3500 تن لیمو صادرات کرده می شود با فدراسیون روسیه، ازبکستان، قزاقستان. لیمون خانه‌ای که ما عین حال قرار داریم مقدار 0.5 سطح زمین رو می باشد که با مقدار 5 تن حاصل لیمو به دست می آورند. کارکردهای اگراتکنیکی چند قدره که خوب براه مونده شود هم قدر حاصل کشاورزی بلند می شود. ساکن جماعت دهات قمسنگیر سلامت صابرزاده از 500 تیخ میدان گرمخانه اش که در قطعه زمین نزد حولگی اش بنیاد نموده است می تواند 5 تن لیمو استحصال نماید. از نگاه و بین و پرورش این میوه گرمی دوست خواجگیداران زیاده از 50 سال حاصل گرفته اقتصادیات خانوادگی اشان را مستحکم تر می نمایند. هر یک خانواده ضرورت بازار را به نظر گرفته از ثمر مهنت فایده می بینند. ساکن دیگری ناحیه در زمین نزد حولگیش 200 بیخ نهال انار شنانیده هر روز از فروش انار 600-700 سامانی منفیت می بیند. شکری وطن عباد میکنیم، ای تنجی، ای امونی، ای پدرم اومده گیای. مقصد ما گرفتیم آورده اینجا نیحالش استاد زوید کردیم 40-50 کلو میبریم 600-700 سومون فایده میکنیم. از حسابی عقلانه و ثمرناک استفاده کردن زمین های کارم آبی خواجگیداران در یک سال زیاده از 3 حاصل گرفته بازارهای داخلی را با سبزوات و میوه‌جات تأمین می‌نمایند. در ناحیه جیهون 17857 هکتار زمین های کارم آبی موجود میباشد که با خواجگی های دهقانی وابسته می باشند. زمین های کرم آبی در ناحیه جیهون ثمرناک عقلانه استفاده برده می شوند. سهمداران خواجگی های دهقانی از یک قطعه زمین در یک سال زیاده از 3 حاصل به دست می آورند. در ناحیه جیهون زیاده از 5000 هکتار زمین های نزد حولگی موجود می باشند که در قطعه زمینی که برای کشت موافقند پورا ثمرناک عقلانه استفاده کرده می شوند. امکانات در ناحیه جیهون بسیارند. این سال ما از حساب زمین های وادی زرین میدان 400 هکتار از حساب زمین های چراگاه و زمین های قمزار به گردش کشاورزی وارد نمودیم. عین زمان در صحراهای ناحیه کار با جوش و خروش ادامه دارد زیرا کشاورزان حاصل کشت تکراری سبزی را جمع‌آوری می نمایند. فرهنگ بلند زمینداری به کشاورزان امکان می دهد که از کشت تکراری زراعت نیز حاصلی خیلی بلند به دست دارند.
با استفاده تخمی های با صفت و رعایت اگرتکنیکای پرورش سهمداران خواجگی های دهقانی ناحیه جیهون می توانند از یک گکتر کشت سبزی تا 80 تن محصولات با صفت به دست آورده بازارهای استعمالی را با این نوع سبزیجات فراوان سازند. سهمداران 4700 خواجگی های دهقانی انفرادی و ایلوی و شریکی ناحیه به خاطر فراوان حاصلی علاقه در 3500 گکتر زمین کشت پیاز گذرانیدند که می توانند در ماه های اپریل و می حاصلش را جمع آوری نموده بازارهای داخلی را با سبزیجات بر وقت تامین نمایند. کشاورزان ناحیه در میدان 3300 گکتر کشت تکراری سبزی گذرانیدند که مقصد دوران 150,000 تن سبزی استحصال نمویان. در بخش خوجگی دهقانی 2900 گکتر کشتی سبزی تکراری گذارانیده شده است. در بخش اهالی باشد 400 گکتر کشتی تکراری سبزی گذارانیده شده است. این حال خوجگی دهقانی در میدان 3510 گکتر کشتی پیازی تیرماهی بروقتی گذارانیده اند. کشاورزان سربلند ناحیه شکرانه صاحب استقلالی و صاحب اختیاری میکنند که با مهنت حلال تمام فصل سال امکان دارند از زمین زرخیز وطن حاصل فراوان گرفته در برابر تامین سبد استعمالی ذخیره ضروری محصولات و روزگار آباد و آسوده دارند. تماشابینان عزیز، این بود آن همه خبر و گزارش هایی که تا این ساعت به دست ما رسیدند. منظورتان گردانیدیم. خیر، سلامت باشید. جاردین گلد رو کشوید. از نکاتی بوی رنگین و تام این نازکی آن بهره برید. خصوصیتی هر لحظه رو با جاردین گلد احساس کنید.